سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که عالی باشید. به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم یه سوپ بی نهایت خوشمزه درست کنیم که حتی برای بار اول هم میتونید برای مهمونیاتون با خیال راحت درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. بریم با هم ببینیم. موادی که لازم داریم شامل 1 عدد هویج متوسط، 200 گرم قارچ، یه سینه مرغ که من از قبل پختم و الان باید ریشیشش کنیم، 30 گرم کره، 1 لیوان جو پرک، 1 قاشق غذاخوری آرد، مقداری نمک و فلفل و 1 لیتر هم شیر لازم داریم. برای شروع قارچ‌ها رو به صورت ورقه‌ای خورد می‌کنیم. هویج رو هم پوست میگیریم و رنده میکنیم. توی این مرحله 1 لیوان جو رو میشوریم و 5 دقیقه خیس میکنیم. حالا مرغی رو که از قبل پختیم ریش میکنیم. توی قابلمه 1 قاشق غذاخوری روغن میریزیم و قارچ رو که از قبل خورد کردیم اضافه میکنیم و تفت میدیم. حرارت رو هم زیاد میکنیم که قارچ آب نندازه. قارچ رو که تفت دادیم هویج رنده شده رو اضافه میکنیم و 1-2 دقیقه دیگه تفت میدیم. هویج رو که تفت دادیم 4 لیوان آب مرغ بهش اضافه می کنیم. البته به جای آب مرغ آبم میتونیم اضافه کنیم. آب مرغ رو که صاف کردیم و پیازاش رو جدا کردیم اضافه می کنیم و اجازه میدیم 10 دقیقه بپزه. بعد از 10 دقیقه جویی رو که از قبل خیس کردیم و بهش اضافه می کنیم. نمک و فلفل رو هم اضافه می کنیم و دوباره میذاریم تا نیم ساعت دیگه بپزه. توی یه قابلمه دیگه کره رو میذاریم ذوب بشه. دقت کنید حرارت باید کم باشه که کره نسوزه. کره که ذوب شد 1 قاشق غذاخوری آرد رو اضافه میکنیم و کمی تفت میدیم تا بوی خامی آرد گرفته بشه. کمی که آرد رو تفت دادیم 1 لیتر شیر سرد رو آروم آروم بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم تا شیر کاملا داغ بشه. نکته‌ای که توی این سوپ باید رعایت کنیم که شیر نبره این هست که شیر حتما باید به نقطه جوش برسه و بعد به بقیه مواد اضافه کنیم.
الان شیر به دمای جوش رسیده، شعله رو خاموش میکنیم و به مخلوط قارچ و جو و هویج اضافه میکنیم. حالا به مخلوط قارچ و جو و هویج اضافه میکنیم. مرغی که ریشش کردیم و هم اضافه میکنیم. حالا اجازه میدیم سوپ جا بیفته. به همین راحتی سوپ بی نهایت خوشمزمون آماده شده. نوش جونتون. امیدوارم شما هم این سوپ فوق‌العاده خوشمزه رو آماده کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.